خانومی تو یک خانواده‌ای سالم باشه، از لحاظ چه روحی چه جسمی، سلامت هم اون خانواده تضمینه هم اون جامعه. پس خیلی موضوع مهمیه که خانم‌ها هم تو موضوعات روحی روانی و هم تو موضوعات جسمی به سلامتشون بیشتر اهمیت بدن. خب آقای بهمنی صفحه بعدی رو میزنیم برام؟ بله. خیلی ممنونم. خب دوستان همتون اکثرا آشناییت با من دارن. من هما عباسی هستم، کارشناس مامایی، کوچ سلامت زنان و فارغ التحصیل از دانشگاه علوم پزشکی البرز هستم. بیش از 15 سال سابقه کار دارم، حالا تو زمینه‌های مختلفی که مربوط به حیطه زنان میشه. بیش از 1000 نتیجه مثبت توی مشاوره هام دارم و حیطه اصلی که حالا توی مامایی من مشغول به کار هستم تو این زمینه، تو زمینه درمانگری جنسی هستش که 2 تا گواهینامه بین‌المللی دارم تو این زمینه و در حال حاضر تو زمینه مشاوره و درمان انواع بیماری‌های زنان، مشاوره بارداری، نازایی، بلوغ، ازدواج و حالا انواع اختلالات جنسی الان مشغول به کار هستم و تو این زمینه‌ها هر فردی هر مشکلی داشته باشه من در خدمت هستم. میتونم راهنمایی و مشاوره برای عزیزان انجام بدم. صفحه بعدی رو لطف میکنید. دوستان راه‌های ارتباطی رو براتون گذاشتم. اگر دوست داشته باشید میتونید عکس بگیرید برای خودتون داشته باشید و حالا عزیزان از هر طریق که دسترسی داشته باشن میتونن با من ارتباط بگیرن. خوشحال میشم که بتونم کمکی براتون باشم. خب آقای بهمنی صفحه بعدی رو لطف میکنید. خیلی ممنون. تو این 3 روزه که قرار ما مینی دورمون رو اجرا کنیم، من موضوعاتی رو برای عزیزان انتخاب کردم. خب تو این سالها من نیازسنجی کردم و موضوعاتی که خیلی شایع بوده، خیلی نیاز افراد جامعه بوده، مخصوصا نیاز خانم ها بوده، من نیازسنجی کردم و سعی کردم تو این 3 روزه در رابطه با این موضوعات صحبت کنم که چون عزیزان وقتشون رو برای ما گذاشتن، این موضوعات براشون قابل استفاده باشه و استفاده کنن از این موضوعات. امروز که جلسه اولمون هستش، قراره در رابطه با بهداشت فردی و حالا پیشگیری از عفونت‌های زنان که خانم‌ها خیلی درگیر این موضوعات هستن، کامل در رابطه با این موضوعات قراره من صحبت کنم که حالا آناتومی دستگاه تناسلی زنان رو قراره صحبت کنم که خیلی از عزیزان آگاهی ندارن به این موضوعات و حتی نمیدونن بهداشتش رو چجوری باید رعایت کنن. محصولات بهداشتی مناسب رو قراره صحبت کنیم در رابطه باهاش. پیشگیری از عفونت‌های واژینال که به شدت شایع هست توی خانم‌ها، قراره این موضوعات رو صحبت کنیم در رابطه باهاش و یک سری روش‌های پیشگیری رو آموزش بدم که به شدت کمک کننده است و خب من این همه سال که تو این حیطه کار کردم این آموزش‌ها رو دادم، واقعا کمک کننده است. صفحه بعدی رو لطف میکنید. روز دوم در رابطه با قاعدگی کلا قرار صحبت کنیم و تخمدان‌های فعال و باروری موفق که انشالله فردا در رابطه باهاش صحبت میکنیم و این موضوعات انشالله پیش نیاد. صفحه بعدی رو لطف میکنید. روز سوم هم در رابطه با بهداشت جنسی و محافظت از خود که حالا تو خیلی از آموزش‌ها، مشاوره‌ها به این موضوع خیلی کمتر پرداخته میشه. من روز سوم رو اختصاص دادم به این موضوع و عزیزان حتما حضور داشته باشن، چون گفتم موضوعی هستش که کمتر در رابطه باهاش آموزش گذاشته میشه و من با توجه به نیازسنجی که انجام دادم مطالب خیلی مفیدی رو قراره انشالله روز سوم در اختیارتون قرار بدم. صفحه بعدی رو لطف میکنید. خب جلسه اولمون که گفتم در رابطه با بهداشت فردی هستش.
و حالا قراره از اول شروع کنیم. آناتومی دستگاه تناسلی زنان رو من آموزش بدم و موارد دیگه که دونه دونه بهش میپردازیم. صفحه بعدی رو لطف میکنید آقای بهمنی. اعضای تولید مثل که شامل حالا قسمت‌های خارجی و داخلی هستش. دوستان همیشه من به همه خانم ها میگم که حتما یک آینه بذارید و دستگاه تناسلی خودتون رو از بیرون تماشا کنید. خیلی ها اصلا اینجوری بگم براتون حس خوبی به ناحیه تناسلی خودشون ندارن، یه جورایی انگار قهر هستن با ناحیه تناسلی خودشون و خب این رو من توی مشاوره ها متوجه شدم و همیشه به افراد میگم یک آینه بذارید، نگاه کنید، یک دوستی برقرار کنید با ناحیه تناسلیتون و متوجه بشید اصلا چه قسمت هایی تو اون ناحیه وجود داره و حتی کارکردش رو ما براتون توضیح میدیم. خیلی از افراد اصلا آشنایی ندارن به این موضوع و اینجا من اومدم کامل ناحیه تناسلی خارجی و داخلی رو کامل براتون باز کردم و توضیحش رو براتون میگم. صفحه بعدی لطفاً. اعضای تولید مثلی خارجی. دوستان ببینید اعضای تولید مثلی خارجی رو به زبان علمی بهش میگن ولو. همه قسمت هایی که شما آینه رو بذارید خودتون رو ببینید میشه ولو، بهش میگن از لحاظ علمی ولو، یعنی قسمتی که از پوبیس شروع میشه تا خود پرینه که الان من براتون میگم کدوم قسمت هاست. اگر توی تصویر نگاه کنید یه قسمت داریم به اسم مونس پوبیس. حالا من نمیدونم با موس کامپیوتر میزنم نشون نمیده براتون، من میخواستم کامل این موارد رو براتون توضیح بدم. قسمتی مونس پوبیس وجود داره. این قسمت بعد از بلوغ، حالا دیگه همه میدونن، پر از موهای مجعد میشه این قسمت و دقیقا بعد از بلوغ این موضوع اتفاق میفته. توی آقایون و مخصوصا توی خانم هایی که هیرسوتیسم دارن یعنی پرمویی دارن، این قسمت موهایی که اون قسمت توی مونس پوبیس رشد میکنه حتی تا زیر ناف هم ادامه پیدا میکنه. قسمت بعدی لبهای بزرگ هست، بهش میگن لابیا ماژور. لبهای بزرگ تو افراد مختلف متفاوت هستش و طولش ممکنه از 7 تا 8 سانتی متر متغیر باشه، عرضش 2 تا 3 سانتی متر هست و ضخامتش 1 تا 1.5 سانت هستش. اون موهایی که ما گفتیم روی مونس پوبیس قرار داره روی لبهای بزرگ هم رویشش وجود داره. قسمت بعدی لبهای کوچیک هست یا لابیا ماژور. لابیا ماژور تو افراد مختلف ممکنه اندازه های متفاوتی داشته باشه، شکل متفاوتی داشته باشه و اندازش ممکنه حتی از 2 سانتی متر تا 10 سانتی متر هم متغیر باشه و پهناش هم باز ممکنه از 1 سانت تا 5 سانتی متر هم متغیر باشه و این اندازه گفتم تو افراد مختلف متفاوت هستش و حالا خیلی از افراد اندازه لابیا مینورشون که خیلی بزرگ هست حالا میان جراحی زیبایی انجام میدن و حالا اندازش رو تو بعضی از افراد گفتم میارم پایین تر، جراحی انجام میدن که کوچیک‌تر باشه. تو بعضی از افراد اندازه این لابیا مینور انقدر بزرگ هستش که ممکنه اصلا مشکل براشون ایجاد کنه یا حالا توی رابطه یا باعث عفونت بشه براشون. تو افرادی که خیلی این لابیا بزرگ هستن ما توصیه میکنیم که حالا جراحی داشته باشن و کوچیک کنن. قسمت دیگه کلیتوریس هستش. صدا هست درسته؟ بله صدا هست، اگه ایراد داشته باشید بله. قسمت دیگه که خیلی مهم هست توی دستگاه تناسلی خارجی قسمت کلیتوریس هستش. لب‌های کوچیک یا همون لابیا مینور از بالا به هم وصل میشن و کلیتوریس رو به وجود میارن. کلیتوریس عضو جنسی اصلی توی خانم ها هستش و خیلی از خانم ها آگاهی به این موضوع ندارن
در رابطه با کلیتوریس که گفتم لب‌های لابیا مینور یا لب‌های کوچک در بالا به هم متصل میشن و کلیتوریس رو ایجاد میکنن. کلیتوریس گفتیم که عضو شهوانی اصلی توی خانم ها هست و خیلی از خانم ها نسبت به این موضوع کاملا بی اطلاع هستن. حالا من اینجا تا حدودی بهش اشاره میکنم ولی واقعا مبحثش خیلی گسترده است و من توی دوره آموزشی کلا در رابطه با این موضوع کلی زمان گذاشتم، شاید فکر کنم 40 دقیقه در رابطه باهاش صحبت کردم، ولی خب اینجا زمان اجازه نمیده. پس کلیتوریس عضو شهوانی اصلی توی خانم ها هستش و اون یا قلمبگی یا سری که ما توی کلیتوریس افراد میبینن فکر میکنم فقط اون قسمت هستش خود کلیتوریس. نه، 2 تا شاخه داره، مثل کلیتوریس مثل یک کوهی هستش که فقط سرش رو افراد میبینن. 2 تا شاخه داره که این شاخه ها یا پایه های کوه به داخل واژن کشیده شده، به قسمت قدامی واژن کشیده شده و حتی اون تحریک اون قسمت هم میتونه برای خانم ها لذت بخش باشه و خب خیلی از افراد این موارد رو نمیدونن. من خیلی در رابطه با این موضوعات تو دوره آموزشیم صحبت کردم. قسمت بعدی وستیبول هستش، یعنی افراد خانم ها اگر بیان اون لابیا مینور رو از هم باز کنن، قسمت هایی که دیده میشه بهش میگن وستیبول، که اون قسمت ما 6 تا منفذ داریم. 2 تا منفذ رو خانم ها خودشون آینه بذارن میتونن ببینن. یکی منفذ پیشابراه هستش و یکی هم حالا منفذ واژن هستش که حالا ورودی واژن، ابتدای واژن پرده بکارت وجود داره. اطراف خود پیشابراه ما 2 تا غده داریم به اسم مجاری غدد اسکن و اطراف خود واژن باز 2 تا مجرای غددی داریم که بهش میگن مجرای غددی بارتولن. اگر حالا در اثر عفونت، تروما این غدد بسته بشن، امکان این که حالا کیست ایجاد میشه و ممکنه در اثر عفونت حتی آبسه هم ایجاد بشه و اگر همچین چیزی رو خانم ها مشاهده کردن حتما باید مراجعه کنن، حضوری معاینه بشن و حالا درمان لازم برای این افراد گذاشته بشه. قسمت دیگه‌ای که باز وجود داره و در رابطه باهاش زیاد وقت نمیشه اینجا صحبت کنم، مطلبش بسیار گسترده است، در رابطه با پرده بکارت هستش. پرده بکارت که حالا جلسه اول روز سوم من خیلی در رابطه با این موضوع صحبت کردم. پرده بکارت توی خانم ها، همه خانم ها یک قشایی باز ضخامت متغیر هستش. ممکنه تو بعضی از خانم ها ضخامتش خیلی زیاد باشه، تو بعضی از خانم ها ضخامتش خیلی کم باشه. پس متغیر هستش این پرده بکارت و خود ورودی پرده بکارت یا همون سوراخ هایمن که میگن ممکنه از سر سوزن تا حتی 2 تا انگشت، سر 2 تا انگشت ممکنه متغیر باشه. پس ورودی خود هایمن یا پرده بکارت ممکنه از سر سوزن تا اندازه 2 تا سر انگشت ورودیش ممکنه متغیر باشه و خب در جریان رابطه جنسی که فرد برقرار میکنه خود این هایمن یا پرده بکارت ممکنه از چندین جا آسیب ببینه و پارگی اتفاق بیفته که حالا در رابطه با پرده بکارت گفتم روز سوم خیلی صحبت میکنم. قسمت بعدی واژن هستش. خود پرده بکارت در ابتدای واژن قرار داره. در رابطه با ورودی واژن صحبت کردیم. ورودی واژن پرده بکارت وجود داره. انتهای خود واژن که داخل بدن فرد میشه میخوره به دهانه رحم یا سرویکس بهش میگن. خود واژن گفتم تو افراد مختلف سایزش، اندازش متغیر هستش و حالا طول قدامی خلفی داره اندازش. تو بعضی از افراد ممکنه 6 تا 8 سانتی متر باشه طول قدامیش و حالا خلفیش ممکنه باز متغیر باشه 7 تا 10 سانتی متر باشه. پس تو افراد مختلف خود واژن سایز متغیر داره. صفحه بعدی رو لطف میکنید. خب
عکس بعدیمون در رابطه با اعضای تولید مثلی داخلی هستش که اعضای تولید مثلی داخلی شامل رحم، لوله های رحمی و تخمدان ها هستش که برای باروری خیلی اهمیت داره. و باز بحث اعضای تولید مثلی داخلی خیلی گسترده هستش و الان زمان نداریم من بخوام بازش کنم، ولی انشالله در وبینارهای آینده در رابطه با این موضوع من باز صحبت میکنم برای عزیزان. صفحه بعدی. راجع به بکارت گفتم خانم نرگس، انشالله روز سوم حتما حضور داشته باشید، کامل در رابطه باهاش توضیح میدم براتون. در رابطه با اسلاید بعدیمون در رابطه با بهداشت ناحیه تناسلی. ببینید دوستان، خیلی از عزیزان عفونت‌های راجعه دارن، مکررن مبتلا به عفونت میشن و خب من اینجا اومدم یه سری موارد رو گفتم که کمک میکنه به این که شما عفونت نگیرید. در موضوع اول در رابطه با لباس زیر هستش که من همیشه به همه خانم ها مراجعینم میگم که اصلا توی خونه لباس زیر استفاده نکنید، شلوار نخی گشاد استفاده کنید. این خیلی کمک کننده است، به خاطر اینکه زمانی که فرد لباس زیر استفاده میکنه، اگر این لباس زیر مرطوب باشه، رطوبت داشته باشه، باعث میشه که اون لباس زیر مکان مناسبی میشه برای رشد باکتری ها، قارچ ها و فرد سریعا مبتلا به عفونت میشه. پس من توصیهم کلا این هستش که تو خونه لباس زیر استفاده نکنید، شلوار نخی گشاد استفاده کنید. یعنی بعضی از افراد من دیدم لباس زیرهای پلاستیکی استفاده میکنن که به شدت چسبناک هستش، به بدنشون میچسبه، و یا حالا شلوارهایی میپوشن که به شدت چسبناک هستش و این باعث میشه که اون قسمت هوا نتونه رفت آمد داشته باشه و فرد رو مستعد عفونت میکنه. موضوع بعدی در رابطه با شستشوی روزانه هستش. ببینید عزیزان، خیلی از افراد حتی زمانی که حالا سرویس میرن، موقع ادرار کردن یا اجابت مزاج، نحوه شستشوی صحیح رو بلد نیستن، اینکه خودشون رو درست شستشو بدن. توی خانم ها ما 3 تا مجرا داریم، مجرای ادرار، واژن و مقعد. این 3 تا مجرا به شدت نزدیک هم هستن و اگر بهداشت رعایت نشه، امکان حالا انتقال عامل بیماریزا به هر کدوم از اینها به شدت افزایش پیدا میکنه. مخصوصا مقعد که میکروب هایی که توی عوامل بیماریزایی که توی ناحیه مقعد هستن به شدت قوی هستن و اگر این عوامل بیماریزا راه پیدا کنه به مجرای ادرار یک خانم، به مجرای واژن یک خانم، سریعا باعث بیماریزایی این خانم میشه. به خاطر همین ما توی خانم ها یا حتی دختر خانم ها به مادراشون آموزش میدیم، به خود خانم ها من آموزش میدم، میگم خودتون رو زمانی که میخواید شستشو بدید، اول قسمت جلو رو شستشو بدید، یعنی قسمتی که ناحیه ادراری هستش شستشو بدید و بعد قسمت مقعدی رو. یعنی اینجوری نباشه که شما بخواید دستتون رو بکشید جلو، عقب دستتون رو بکشید برای شستن ناحیه تناسلی، ابتدا جلو رو شستشو میدید بعد پشت رو. این خیلی نکته مهمی هستش، مخصوصا توی دختر بچه ها. بعد پس اون قسمت رو هم گفتم، حتما سرویس میرید، حتما خودتون رو بشورید و حتما خودتون رو خوش کنید. خیلی از خانم ها من میپرسم، مثلا عفونت دارن ویزیت میشن، میپرسم میگن اصلا ما خودمون رو، یه سری ها میگن ما اصلا خوش نمیکنیم، یا هر 5-6 باری که مراجعه میکنیم سرویس شاید 2 بارش رو خودمون رو بخوایم بشوریم یا بخوایم خوش کنیم و این کاملا اشتباهه. گفتم مکانی که مرطوب باشه مستعد رشد عوامل بیماریزا هستش. پس خیلی موضوع مهمیه ناحیه تناسلی خشک نگه داشته بشه. پس خشک کردن خودتون با دستمال سرویس یا حالا دستمال نخی یا حوله نخی فرقی نمیکنه، حتما باید اون خشک کردنه وجود داشته باشه.
موضوع بعدی در رابطه با دوش واژینال هستش. ببینید یه سری از افراد من دیدم میگن ما سرکه میایم داخل واژنمون دوش واژینال انجام میدیم، شستشو میدیم داخل واژنمون رو، نمیدونم بتادین میزنیم، نمیدونم جوش شیرین استفاده میکنیم، که اینها کاملا اشتباه هستش. دوش واژینال باعث میشه که باکتری های مفیدی که داخل واژن، ببینید توی خانم ها توی واژنشون باکتری های مفید وجود داره. زمانی که فرد میاد شستشو انجام میده، اون باکتری های مفید رو از بین میبره و خانم به شدت مستعد ابتلا به عفونت میشه. اون باکتری های مفید محیط واژن رو اسیدی میکنن و جلوی عفونت رو میگیرن. پس خیلی مهمه که حواسمون باشه به اون باکتری های مفید. موضوع بعدی ژل شستشوی بانوان هست. خیلی از خانم ها میپرسن ژل شستشوی بانوان رو حالا اگر قرار فردی استفاده کنه هفته نهایت 1-2 بار ما توصیه میکنیم، زیاد توصیه نمیکنیم. شستشو با آب خالی کفایت میکنه برای عزیزان. موضوع بعدی در رابطه با بوی نامطبوع ولف هستش. ببینید کلا همه آقایون و خانم ها ناحیه تناسلیشون یک بویی رو داره و این طبیعیه، ولی اگر این بو به حدی باشه که فرد رو اذیت کنه، خودش متوجه بشه یا حالا همسرش متوجه بشه، این بو دیگه میشه بیماریزا. پس اگر تا این حد این بویی که دارید میگید داره بوی نامطبوع که داره اذیت میکنه، بیماریزا هستش، نشان دهنده بیماریزایی و نیاز هستش که حتما درمان براش انجام بدید. وگرنه که گفتم حتی تغذیه‌ای که فرد داره، مثلا فرد اگر غذاش یه جوری باشه، مثلا سیر استفاده کنه، پیاز استفاده کنه، حتی بوی ناحیه تناسلی میتونه رو اون قسمت هم تاثیر بذاره و یک بویی از اونجا حالا احساس بشه. پس خود تغذیه فرد هم میتونه تاثیر بذاره، یا خود عرق کردن، عدم رعایت بهداشت، این موضوع هم میتونه باعث ایجاد بو در اون قسمت بشه. موضوع بعدی در رابطه با نکات بهداشتی توی استخر و فضاهای عمومی هستش. ببینید عزیزان، خیلی از افراد باز میگن که ما مثلا میریم مسافرت میایم سریعا دچار عفونت میشیم. باز یه سری نکات بهداشتی رو باید رعایت کنن افراد و نمیدونن، فکر میکنن چون حالا رفتن مسافرت این موضوع براشون پیش اومده. ببینید باز همون لباسیری که ما گفتیم، مثلا فرد میبینید 6 ساعت 7 ساعت مسیری رو داره میره، توی حالا وسیله نقلیه نشسته، اون لباس زیرش تنگ هستش، عرق کرده و اون قسمت مرطوب لباس زیرش. باز گفتیم محیطی که مرطوبه مستعد رشد عفونته و این موضوع بدن فرد رو مستعد میکنه، ناحیه تناسلی فرد رو مستعد میکنه که دچار عفونت بشه و اگر موارد دیگه در کنارش رعایت نشه، به راحتی این خانم توی یک مسافرت مبتلا به عفونت میشه. پس باید حتما فرد داره میره مسافرت، لباس زیرش رو حتما حواسش باشه، اگر مسیر طولانیه هر چند ساعت یک بار عوض کنه و یا اینکه اصلا لباس زیر استفاده نکنه، شلواری بپوشه که نخی باشه، گشاد باشه و حالا هوا بتونه جریان داشته باشه. خیلی موضوع مهمیه. و توی استخرها هم خیلی از افراد میگن ما میریم استخر مبتلا به عفونت میشیم. خود آب استخر نمیتونه باعث این موضوع باشه، چون کلور توی آب استخر وجود داره. حتما افراد سعی کنن که تو اون سطوحی که توی استخر وجود داره اونجا به هیچ وجه نشینن. اگر قراره بشینن حتما از یک حوله برای زیر خودشون استفاده کنن. و حالا یه سری موارد هست، یک سری داروها هست به عنوان پروبیوتیک ما توصیه میکنیم که هم خوراکی هستش هم به صورت استفاده واژینال هستش، که توصیه میکنیم افرادی که مکررن دچار این عفونت میشن از اون پروبیوتیکا داروها میتونن استفاده کنن. صفحه بعدی رو لطف میکنید. استاد عباسی فقط وقت بکشید از خانم معظمی به بعد رو اگر سوالات رو تو چت روم بخونید، پاسخهای دوستان یه بار مرور کنید، سوالاشون رو و پاسخ بدید، ممنون میشم. خب ببینم اجازه بدید.
توی چتروم تقریبا یکی دو تا بالاتر هم هست، خانم معظمی، عباسیان، خانم ترکاشمند. آره برید تا اونجا که من گفتم فیلم جلسه ضبط و آپلود میشه. قبلش هم خانم معظمی سوال دیگه هم داشتن ساعت 7. از بله سوال بله درسته. به این ور رو بی زحمت دونه دونه بله. بهشون پاسخ بدید ممنون میشه. خانم نرگس معظمی پور فرمودن که لباسی رو بله تا جایی که امکان داره استفاده نکنید، اصلا توصیه نمیشه. از لحاظ علمی براتون توضیح دادم دیگه. اون قسمت تا میتونه هوا جریان داشته باشه. زمانی که شما لباس زیر استفاده میکنید هوا نمیتونه جریان داشته باشه و به شدت موضوع مهمیه، به شدت. من اصلا خانوما رو، افرادی که حالا مشاوره میشن پیشم ویزیت میشن، میگم به هیچ وجه خونه لباس زیر نپوشید. دختر خانم هاتون رو هم آموزش بدید نپوشن. زمانی که میخواید حالا بیرون برید جایی برید اون موقع لباس زیر اونم نخی استفاده کنید. حتی حالا من میگم درجه لباس زیری که استفاده، سایز لباس زیری که استفاده میکنین یک سایز حتی بزرگتر باشه. خب خانم لیلا گفتن که شقاق رو چیکار کنیم. الان بحثمون در رابطه با این موضوعات نیستش، ولی پیام بدید مجدد من در رابطه با این موضوع براتون صحبت میکنم. سوالاتی که مربوط به جلسه امروزمون هستش من در خدمتتون هستم عزیزان. خانم نرگس گفتن که حتما باید دست بکشیم. حالا دیگه این برمیگرده به خودتون دیگه که دست بکشید یا نه، ولی خود توصیه میشه انجام بشه. زمانی که شما بخواید، خیلی من شنیدم میگن ما همینجوری شلنگ رو میگیریم، شلنگ سرویس رو میگیریم و همین، ولی شما زمانی که دست میکشید اگر عامل بیماریزایی هم وجود داشته باشه با همون دست کشیدن میتونید اون رو تا حدودی برطرفش کنید. خب سودا جان گفتن که سوالات رو جواب بدید. چشم. ژل شستشو ببینید خیلی از خانم‌ها میگن ما هی ژل شستشو استفاده کنیم. شستشو با آب ولرم خالی کفایت میکنه. نیاز نیست شما، بعضی از افراد میگن ما هر سری میریم سرویس با شامپو خودمون رو میشوریم، با مایع خودمون رو میشوریم. این کار کاملا اشتباه هستش عزیزان. زمانی که شما از شوینده ها مداوم بخواید استفاده کنید، پوست ناحیه تناسلی و حتی اون قسمت وستیبول به شدت حساس هست و شما اگر بخواید مدام از شوینده ها استفاده کنید چربی اون قسمت رو از بین میبرید و خیلی موضوعات دیگه براتون پیش میاد. من داشتم از این مراجعین. شستن با آب خالی ولر کفایت میکنه براتون. ژل شستشو رو گفتم هفته یه بار یا 2 بار. ما زیاد توصیه نمی کنیم بخوایم بگیم یک توصیه بهداشتی حتما همه ژل شستشو استفاده کنن، نه. آب خالی کفایت میکنه، همین بهداشت رو رعایت کنید کفایت میکنه. دیگه سوالی نموندش. خب اسلاید بعدی رو لطف میکنید. اسلاید جدید همین هست، اینو رو نگفتیم. آها درسته. خب خانم خانم معظمی یه معظمی سوال دیگه هم پرسیدن، مال ایشون هم جواب بدین دیگه بریم تو کاپ پاورپوینت که بله. تایمو بریم. کاپ قاعدگی رو الان براشون توضیح میدم. خانم نرگس رو توی دوران قاعدگی ببینید، فردا من کامل در رابطه با کلا قاعدگی میخوام صحبت کنم. امروز ولی موضوعمون در رابطه با بهداشت هستش. باز سوالی که خیلی از خانم ها میپرسن، آیا توی دوران قاعدگی ناحیه تناسلی رو شستشو بدن یا نه؟ فرقی نمیکنه. توی دوران قاعدگی هم مثل زمانهای دیگه، زمانی که شما سرویس میرید حتما باید این شستشوی ناحیه تناسلی وجود داشته باشه. حتما باز شستشو از جلو به عقب، قسمت جلو شستشو جلو انجام بشه، ببخشید، و قسمت عقب هم عقب با آب ولرم. بعد خشک کنید خودتون رو، حالا با هر چی که خشک میکنید و حالا نوار بهداشتی جدیدتون رو بذارید. پس این تصور خیلی غلطیه. خیلی از افراد میگن که ما توی سرویس میریم خودمون رو بشوریم نشوریم. نه، باید حتما شستشو انجام بشه، چون فکر کنید اون خون پریودی به هر حال خودش یک بوی بدی رو داره و اگر شما بخواید این شستشو رو انجام ندید به هر حال هم خودتون اذیت میشید و تو یه سری از افراد من واقعا دیدم، من خودم هم متوجه این بو از یک فردی که حالا پریود باشه من متوجه میشم که بهداشتش رو تا چه حد رعایت میکنه. یعنی تا این حد ممکنه اطرافیان هم متوجه این موضوع باشن. پس شستشوی ناحیه تناسلی
حتما وجود داشته باشه و خشک کردن و حالا کارهای دیگه. بعد موضوع بعدی حمام. باز میگن آیا ما زمانی که پریود هستیم حمام بریم یا نه؟ بله، باز باید حمام انجام بدید تو دوران پریودی، چون به هر حال گفتم اون موضوع خون پریودی اگر بهداشت رو رعایت نکنید، حمام حالا نداشته باشید، شستشو نداشته باشید، باز اون بوی بد به مشام میرسه و حتما حواستون به این موضوع باشه. حمام کردن تو دوران قاعدگی قوانین خاص خودش رو داره. حتما حمامتون کوتاه باشه، در حد 1 دوش گرفتن، در کف حموم نشینید. حالا آبی هم که دارید استفاده میکنید آب گرم نباشه، اون بخارات آب وجود نداشته باشه. پس قواعد خاص خودش رو داره. این که فرد بره تو حمام 1 ساعت مثل قبلا ها بخواد حمام کنه، این کار اشتباهه. ایستاده باشه، زمان کوتاه باشه، زمین نشینه و حالا بخارات آب وجود نداشته باشه. خانم پرستو ثابتی گفتن اگر زمان قاعدگی بشوریم آب تو رحم نمیره. چجوری میره؟ وقتی شما ایستاده باشید آب داخل رحم نمیتونه بره. موضوع بعدی در رابطه با نوار بهداشتی یا پارچه‌ای. ببینید باز خیلی از عزیزان میگن که ما آلرژی داریم مثلا به یک نوعی از نوار بهداشتی. خب نوار بهداشتیتون رو عوض کنید. اگر مدام به هر مارکی که شما دارید عوض میکنید نوار بهداشتی رو اذیت بشید، میتونید از نوار بهداشتی پارچه‌ای استفاده کنید، شما مشکلی نیستش. پس این رو باید شما حالا امتحان کنید. ما کلا میگیم با هر نوار بهداشتی که شما راحت هستید میتونید از اون استفاده کنید. حالا بعضیا اصلا انقدر حساس هستن به خود نوار بهداشتی که هر سری بعد از هر بار پریودی اون ناحیه به شدت براشون حساس میشه، اذیت میشن، تحریک میشن. ما به این افراد میگیم میتونید از کهنه بچه هستن حتی استفاده کنید، هیچ ایرادی نداره. ولی نظافت اون کهنه رعایت بشه، شستشوش رعایت بشه، جلوی آفتاب خشک بشه و این موضوعات حتما انجام بشه. گفتن خانم زهرا امین گفتن طب سنتی میگه نوار بهداشتی باعث عفونت میشه. نه، همچین چیزی نیستش. نه، صحت نداره همچین چیزی. با هر چی شما راحت هستید همون رو میتونید استفاده کنید. تعویض نوار بهداشتی. ببینید الان یه سری از نوار بهداشتی ها اومده که پودرهای جاذب توش هستش و خب زمانی که فرد حالا خونریزی داره اون خونریزی رو جمع میکنه و شما اصلا متوجه نمیشید که چه حجم از خونریزی رو داشتید، انقدر اون مواد جاذب قوی هستش و فرد به هوای این که خب حالا چیزی روی نوار بهداشتیش نیستش ممکنه ساعتها نوار بهداشتیش رو تعویض نکنه. این کار کاملا اشتباه هستش. حتما حالا ما میگیم 4 ساعت یک بار حتما نوار بهداشتی رو تعویض کنید، ولی خب اگر حجم خونریزی باز خیلی زیاد هستش میتونید سریعتر نوار بهداشتی رو تعویض کنید. در رابطه با کاپ قاعدگی هم من خودم شخصا توصیه نمی کنم کاپ قاعدگی رو و توصیه نمی کنیم کاپ قاعدگی رو، به خاطر اینکه ببینید شما خود نوار بهداشتی رو دارید استفاده میکنید، متوجه میشید چه حجم از خونریزی رو دارید توی نوار بهداشتی به هر حال. ولی کاپ قاعدگی واقعا جلوی چشم نیستش. ممکنه تو یک تایمی خانم خیلی خونریزی داشته باشه و تو یک تایمی خیلی کم باشه. کاپ قاعدگی رو شما با چشم نمیبینید چه حجم از خونریزی رو دارید، ولی نوار بهداشتی جلوی چشمتونه و حالا متوجه میشید و میتونید حالا سریعتر تعویضش کنید. موضوع بعدی ممکنه اصلا آسیب بزنه، خود کاپ قاعدگی باعث عفونت بشه، آسیب بزنه به دهانه رحم. بنابراین من خودم شخصا توصیه نمی کنم استفاده از کاپ قاعدگی رو. موضوع بعدی برقراری رابطه است. باز خیلی از عزیزان در رابطه با این موضوع میپرسن. توی دوران قاعدگی به هیچ وجه توصیه نمیشه که رابطه جنسی برقرار بشه، به هیچ وجه توصیه نمیشه، چون دهانه رحم باز هستش، دهانه رحم بازه، محتویات رحم داره خارج میشه و اگر شما بخواید رابطه برقرار کنید احتمال عفونت به شدت افزایش پیدا میکنه، احتمال عفونت رحمی و لگنی به شدت افزایش پیدا میکنه. خب
برای استخر هم گفتن استفاده نشه. ببینید زمانی که یک خانم پریود هستش اصلا بهتره استخر نره. درستش این هستش که استخر نره. سوال روزهای آخر هم گفتن لکه بینی دارن، باز هم همینجوری. به هر حال شما دهانی رحم باز هستش که شما خون پریودی داره خارج میشه. در رابطه با دوش واژینال فرمودن. ببینید دوش واژینال صدا هستش؟ تصویر خوبه، سوالا رو شما جواب بدید. تصویر من رو هم دارید آقای بهمنی یا اسلاید ها رو دارید؟ اون که بریم و صدا رو دوربین رو خواستین نت خوبه باز کنید. درسته. خب سوال ها رو من جواب بدم مربوط به این اسلاید هستش. در رابطه با دوش واژینال ببینید بعضی از افراد گفتم دوش واژینال خودش یک دستگاهی هستش. میتونید توی گوگل یک وسیله هستش، تو گوگل سرچ کنید براتون میاره اون وسیله رو. داخل اون وسیله فرد مثلا حالا بر اساس حالا اطلاعات حالا اشتباهی که دارن یه سری از افراد فکر میکنن قدیم همچین چیزی گفته میشد، ولی الان ثابت شده که خود دوش واژینال باعث میشه که فرد به شدت مستعد عفونت بشه. چرا؟ چون اون باکتری های مفید رو از بین میبره دوش واژینال. توی اون وسیله دوش واژینال حالا آب ریخته میشه، یه سری سرکه میریزن، جوش شیرین میریزن، حالا میگم توصیه نمیشه اصلا، و اون وسیله رو داخل واژن میبرن خالیش میکنن. اون حالا ترکیب سرکه و آب، ترکیب سرکه و جوش شیرین داخل واژن ریخته میشه و با این کار میخوان که حالا عفونت اون داخل رو شستشو بدن، ولی الان به هیچ وجه توصیه نمیشه این موضوع. دوش واژینال توصیه نمیشه به هیچ وجه. ببینید الان من چند وقت پیش که برای استخر هم گفتن استفاده نکنیم کاپ قاعدگی رو، من تامپون رو چند وقت پیش که خودم مراجعه کرده بودم استخر، یه تامپون دیدم افتاده بود اونجا داخل خود محیط استخر و اصلا اشتباه هستش. خانومی که پریود هستش بهتره که کلا خاطر حالا رعایت موارد بهداشتی و اینکه به هر حال اونجا یک جای عمومی هستش و ممکنه ما به خاطر عدم رعایت بهداشتمون باعث آسیب به افراد دیگه بشیم، بهتر هستش که این کار رو انجام ندیم. درست نیستش این کار که زمانی که فرد حتی عفونت داره، حتی پریود هستش، بخواد مراجعه کنه به استخر. توصیه نمیشه اصلا. خب اسلاید بعدی رو لطف میکنید. اسلاید بعدی رو. خب من تصویر منم دارید آقای دوستان؟ بله بله تصویر و صداتون هست. پاورپوینت هم رفت صفحه بعدی. بفهم. خدا رو شکر به نظر داره درست میشه. موضوع بعدی، اسلاید بعدیمون باز حالا در رابطه با عفونت هاست کلا داریم صحبت میکنیم. خانم ببینید عباسی فقط بلندتر صحبت کنید ممنون میشم. بله، ببینید داخل واژن همه خانم ها باکتری های مفید وجود داره و این باکتری های مفید تولید اسید میکنن داخل واژن و محیط واژن رو اسیدی میکنن و محیطی که اسیدی باشه کلا دچار عفونت نمیشه. پس این باکتری ها از واژن خانم ها محافظت میکنن و اگر ما بخوایم بیایم هر کاری رو انجام بدیم که باعث بشه آسیب به این باکتری های واژن برسه، احتمال عفونت توی افراد به شدت افزایش پیدا میکنه. پس ما باید حواسمون باشه، حواسمون به این باکتری های مفید واژن باشه. خود دوش واژینال که گفتم به هیچ وجه توصیه نمیشه، خود دوش واژینال باعث میشه این باکتری های مفید واژن از بین برن، به خاطر این توصیه نمیکنیم. خب این اسلاید در رابطه با انواع عفونت هاست. ببینید دوستان، توی خانم ها انواع عفونت ها ممکنه پیش بیاد برای خانم ها و این انواع عفونت ها انواع درمان ها رو داره، یعنی خیلی مختلف هستش عفونت ها و درمان ها هم متفاوت هستش. اصلا یک سری خانم ها همیشه پیام میدن به من که میگن مثلا ما
عفونت داریم، دارو بگید که چی بریم تهیه کنیم از داروخونه. من همیشه میگم اول باید مشخص بشه عفونت شما، نوع عفونت شما چی هستش، بعد درمانی که برای اون عفونت هستش برای شما تجویز بشه. پس اولین موضوع توی عفونت‌های خانم‌ها باید تشخیص داده بشه نوع عفونت چی هستش. یکی از عفونت‌های شایعی که برای خانم‌ها وجود داره عفونت باکتریال هستش. حالا این عفونت علامت شایعی که داره بوی بد هستش. خیلی از خانم ها شکایت از این موضوع دارن، میگن که یک بوی بدی رو از ناحیه تناسلیشون احساس میکنن. حتی این بوی بد یه موقعی انقدر زیاد هستش که میگن همسرمون هم متوجه این موضوع میشه و خب خیلی حس بدی دارن نسبت به این موضوع و خود این بوی بد باعث میشه حتی خود آقا نسبت به این موضوع زده بشه و حتی خود خانم نسبت به این موضوع حس بدی داشته باشه و رفته رفته میل جنسیش کاهش پیدا کنه، نخواد که رابطه برقرار کنه. پس زمانی که شما دچار عفونت شدید، هر نوع عفونتی، هر چه سریعتر پیگیر درمان این عفونت ها باشید. پس یکی از عفونت هامون باکتریایی هستش. علامت شایعش بوی بد هستش، فرد متوجه میشه، حتی پارتنرش متوجه میشه و علامتش گفتم ممکنه بوی بد وجود داشته باشه، ممکنه در کنارش ترشحات خاکستری رنگ هم وجود داشته باشه و حتی ممکنه اصلا هیچ ترشحاتی هم نداشته باشه، فقط بوی بد رو فرد احساس کنه که حتما باید مراجعه کنه و درمان بگیره برای این موضوع. درمان های خانگی به هیچ وجه انجام نشه و درمان دارویی بعد انجام بشه برای این موضوع استفاده بشه. و علت این بوی بدی که ما داریم میگیم بیماری باکتریایی به خاطر نزدیکی های مکرری هست که خانم داره و یا حالا استفاده از دوش واژینال که براتون گفتم. اسلاید بعدی رو لطف کنید. عفونت بعدی بهش میگن واژینیت تریکومونایی، از طریق یک انگل منتقل میشه. ببینید عکسش رو من براتون گذاشتم، اون تاژک ها رو ببینید، اون انگل تاژک داره متحرکه. بله. یه بار این صفحه رو لطفا مجدد بگین ممنون میشم. بله، واژینیت تریکومونایی. خود این واژینیت تریکومونایی که گفتیم خودش عاملش یک انگل هستش، انگلی که تاژک داره. تاژکاش رو ببینید، من توی شکل براتون گذاشتم، از طریق اون تاژک ها حرکت میکنه، تکون میخوره و این نوع عفونت منتقل شونده است، به خاطر اینکه اون انگله امکان حرکت کردن رو داره، قابلیت حرکت کردن رو داره و اگر یک خانومی مبتلا به این نوع از عفونت باشه، اولین رابطه‌ای که با همسرش برقرار کنه امکان آلودگی خیلی بالایی و ممکنه همسرش هم مبتلا به این عفونت باشه، چون گفتیم این انگل حرکت میکنه. و اگر تشخیص داده بشه که یک خانومی این نوع عفونت رو داره، ما حتما برای همسرش هم دارو شروع میکنیم، یعنی هر دو تایی با هم باید دارو شروع کنن به استفاده. و این نوع عفونت هم معمولا باز با همون واژینوس باکتریال که گفتم باز با اون همراه هستش، با بوی بد همراه هستش. اسلاید بعدی رو لطف میکنیم. حالا علامت هایی که این عفونت داره، ببینید خانوم مراجعه میکنه میگه که من یک دفعه‌ای احساس میکنم خیس میشم. واژینیت قبلی رو، عفونت قبلی رو گفتم خانم شکایت از این داره که بوی بد میده، بوی بد رو احساس میکنه. این مدل واژینیت که دارم میگم بهتون، خانم شکایتش این هست که میگه احساس میکنم یک دفعه‌ای لباس زیرم خیس شده، یعنی خیس شدن ناگهانی رو احساس میکنه. اگر با این علامت شما حالا مواجه بشید، نشان دهنده این نوع عفونت هست و حتی ممکنه ترشحات سبز رنگ باشه، زرد رنگ باشه، حجیم باشه، ولی علامت اصلیش همون ترشحات حجیم هستش. و حالا معمولا توی انواع عفونت‌های زنان خارش و سوزش معمولا همیشه وجود داره و تو این موضوع، این مدل عفونت، ما حتما شریک جنسی
فرد رو هم براش درمان میذاریم، به خاطر اینکه این بیماری منتقله جنسیه. اگر خانم درمان بشه ولی پارتنرش درمان نشه، مجدد رابطه برقرار کنن، چون آقا این انگل درون بدنش هست و هیچ علائمی نداره توی این آقا، با اولین رابطه امکان انتقال به خانم دوباره افزایش پیدا میکنه. پس دوتا زوج باید با هم درمان بشن. خیلی موضوع مهمیه. اسلاید بعدی رو لطف میکنید. عفونت بعدی عفونت قارچی هستش. 7:30. حالا نمیدونم، امیدوارم که اسکایروم اجازه بده ما تدریسمون رو تمام کنیم. ادامه بدید، شما نگران نباشید. بله. عفونت بعدی عفونت قارچی هستش. خیلی از خانم ها باز شکایت از این موضوع دارن. ممکنه تو سال چندین بار مواجه بشن با این عفونت قارچی. خیلی موضوع شایعیه. معمولا خانم ها سالیانه 1 بار یا 2 بار مواجه بشن با این عفونت، ما طبیعی تلقی میکنیم، مشکلی نیستش. و گفتم که 75% خانم ها حداقل 1 بار رو تو طول زندگی خودشون دچار این بیماری میشن. و حالا علامت اصلی که عفونت قارچی داره خارش هستش. خارش در ناحیه تناسلی، حالا چه داخلی چه خارجی، فرد احساس میکنه ترشحات پنیری مانند، دقیقاً ترشحاتی که وجود داره پنیری مانند، مثل پنیر روستایی هستش. دقیقاً اینجوری رفرنس گفته در رابطه باهاش. درد و سوزش واژن وجود داره توی عفونت قارچی و فرد هنگامی که میخواد رابطه جنسی برقرار کنه درد داره، دیسپارونی داره. و یه موضوعی که توی عفونت قارچی خیلی دیده میشه دیزوری خارجی یا اون سوزش خارجی. زمانی که فرد میخواد ادرار کنه، چون اون ناحیه تناسلی بیرونیش خیلی حساس شده، اون خروج ادرارش همراه با یک درد و سوزشی هست که بیشتر توی عفونت قارچی دیده میشه این موضوع. پس علامت شایع عفونت قارچی خارش، ترشحات پنیری مانند و سوزش و درد و حالا سوزش هنگام ادرار کردن هستش. اسلاید بعدی رو لطف میکنید. و حالا عواملی که کلا مستعد کننده عفونت ها و مخصوصا عفونت قارچی هستش، رعایت بهداشتی که کلی در رابطه با موضوع بهداشت براتون صحبت کردم خیلی مهمه. اگر شما همه موارد رو بیاید ببینید، زمانی که یک خانومی عفونت میگیره ما میایم براش دارو تجویز میکنیم، ولی این که فقط دارو رو استفاده کنه، بهداشتش رو رعایت نکنه یا نکات اصلاح سبک زندگی رو که در کنارش آموزش میدیم انجام نده و فقط بگه من دارو رو میخورم بهبودی حاصل میشه، نه، این طرز فکر اشتباهی هستش. همه موارد باید در کنار هم وجود داشته باشه تا فرد امکان ابتلا به عفونتش کمتر بشه. پس رعایت بهداشت خیلی موضوع مهمیه. مصرف آنتیبیوتیکا، افرادی که آنتیبیوتیک زیاد مصرف میکنن یا خودسرانه خیلی آنتیبیوتیک مصرف میکنن، احتمال ابتلا به عفونت قارچی تو این افراد خیلی افزایش پیدا میکنه. خود حاملگی، توی حاملگی خیلی از خانم‌های باردارمون مراجعه میکنن، عفونت قارچی زیاد دیده میشه تو این افراد، به خاطر اینکه توی بارداری سیستم ایمنی بدن قوی میشه، ضعیف میشه سیستم ایمنی بدن، به خاطر اینکه به هر حال یک جنینی داره در داخل رحم مادر، یک موجود خارجی هست به هر حال داخل رحم مادر. سیستم ایمنی بدن مادر ضعیف میشه که این جنین رو بپذیره. خانم مستعد ابتلا به عفونت قارچی میشه زمانی که سیستم ایمنی بدن فرد ضعیف بشه. فرد به شدت مستعد عفونت قارچی میشه. افرادی که دیابتی هستن، خانم هایی که دیابتی هستن مکررن مراجعه میکنن با عفونت قارچی. به شدت عفونت قارچی تو این افراد دیده میشه. فرد استرس داشته باشه با سیستم ایمنیش ضعیف میشه و امکان ابتلا به عفونت قارچی افزایش پیدا میکنه. افرادی که کربوهیدرات زیاد استفاده میکنن، قند، شکر، بیسکویت، شکلات، دلستر، این موارد رو زیاد استفاده میکنن، امکان ابتلا به عفونت قارچی به شدت در این افراد افزایش پیدا میکنه. بیماری هایی که سرکوب سیستم ایمنی توش وجود داره، مثلا MS، مثلا آرتریت روماتوید، روماتیسم، یا حالا بیماری های دیگه که فرد داروهای استفاده میکنه
تو این افراد هم چون سیستم ایمنی ضعیفی دارن امکان ابتلا به عفونت قارچی زیاده. باز موضوع HPV هست، زیگیل. یه سری از افراد خودشون متوجه نیستن که زیگیل دارن و مکررن مبتلا به عفونت میشن. تو افرادی که مکررن مبتلا میشن ما شکمون به HPV یا زیگیل هم میره که من یک مراجعی داشتم، ایشون چندین بار اومدن و ما درمان میذاشتیم، خوب میشدن، دوباره مراجعه میکردم و من مشکوک شدم، پاپسمیل براشون انجام دادیم، HPV رو چک کردیم و ایشون HPV مثبت بودن. به خاطر همین تون مبتلا به عفونت میشدن. پس باید شک به HPV هم کرد تو افرادی که خیلی عفونت میگیرن. HIV باز سیستم ایمنی بدن فرد رو ضعیف میکنه. HIV همون ایدزه و باز ما مشکوک میشیم تو افرادی که مکررن مبتلا به عفونت میشن. و خود PCO یا تنبلی تخمدان، افرادی که تنبلی تخمدان دارن، چون باز این افراد مستعد عفونت‌های مکرر هستن. حالا به خاطر یه سری موضوعات باز اینجا نمیشه، زمان محدوده که در رابطه باهاش صحبت کنیم. پس افرادی که باز تنبلی تخمدان دارن PCO هستن، باز امکان ابتلا به عفونت تو این افراد خیلی بالا هستش. خب اسلاید بعدی رو لطف میکنید. ببینید یه سری از افراد عفونت‌های قارچی مکررن عفونت قارچی میگیرن تون، یعنی مثلا میبینید دارو استفاده میکنه 2-3 هفته خوبه، مجدد عفونت قارچی میگیره. خیلی داشتم من از این موارد. اگر فردی تو سال 4 بار یا بیشتر عفونت قارچی داشته باشه، ما بهش میگیم عفونت راجعه، کاندیدای راجعه بهش میگیم و درمان کاندیدای راجعه با درمان‌های دیگه فرق میکنه. ما یه میایم ممکنه نیاز باشه تو این افرادی که هی عفونت قارچی دارن ما دارو میدیم خوب نمیشن، ممکنه نیاز باشه اصلا ترشحات واژنشون رو کش بدیم و نوع اون قارچ رو تشخیص بدیم. ممکنه اصلا مقاومت دارویی ایجاد شده به اون دارویی که ما داریم میدیم، پس باید حتما چک بشه. توی این افراد ما درمان نگهدارنده میدیم، یعنی دارویی که براشون تجویز میکنیم تا 6 ماه میگیم هفته 1 عدد از اون دارویی که تجویز کردیم استفاده کنن، به این میگن درمان نگهدارنده. و ممکنه آزمایشات تکمیلی هم براش درخواست بدیم. گفتیم فردی که عفونت راجعه داره، عفونت قارچی داره، ما یه سری آزمایشات رو میایم درخواست میدیم، متوجه شیم آیا فرد بیماری زمینه‌ای داره، مشکلی موضوعی وجود داره که این فرد انقدر مبتلا به عفونت میشه، پس نیاز هستش که بررسی بشه این فرد. اسلاید بعدی رو لطف میکنید. پیشگیری از عفونت‌ها. افرادی که خانم هایی که مدام پیام میدن، مراجعه میکنن، میگن ما تون مبتلا به عفونت میشیم، یعنی دقیقا همین جمله‌ای که میگن ما تون مبتلا به عفونت میشیم، چیکار کنیم؟ دارو رو میخوریم، 2 هفته خوبیم، 3 هفته خوبیم، دوباره عفونت میگیریم، باید چیکار کنیم؟ ببینید گفتم سبک زندگی سالم خیلی مهم هستش. ممکنه فرد دارو استفاده میکنه، حالا خوب میشه، یک سری موارد رو توی زندگیش رعایت نمیکنه که مجددا مبتلا به عفونت میشه. اصلا امکان نداره این موارد در کنار هم رعایت بشه و خانم به مبتلا به عفونت نشه. نیاز هست یک سری از موارد بررسی بشه. رعایت بهداشت رو براتون گفتم، تغذیه رو براتون گفتم، خیلی مهمه. کلا سبک زندگی سالم، تغذیه سالم خیلی مهم هستش. دوری از استرس، خود خواب کافی، فعالیت بدنی، اینا به شدت کمک کننده است. زمان خیلی محدوده، دوست داشتم اینا رو دونه دونه براتون باز کنم و در رابطه باهاش براتون صحبت کنم. اسلاید بعدی رو لطف میکنید. حالا در رابطه با عفونت‌های مکرر که من گفتم، من توی حالا بچه‌هایی که تحت نظرم هستن، من اصلاح سبک رو کامل بهشون آموزش میدم. یعنی هم افرادی که تنبلی تخمدان دارن، هم حالا تو افرادی که عفونت‌های مکرر دارن، من میام تحت نظر میگیرم، اصلاح سبک رو کامل بهشون آموزش میدم. میگم اینجا چون زمان محدود هستش نمیتونم کامل توضیح بدم. اصلاح سبک بسیار گسترده هستش ولی به شدت کمک کننده است. یعنی ما اصلاح سبک رو توصیه میکنیم برای همه افراد جامعه، برای همه بیماری ها. و حالا
موضوعی که من خیلی روش کار میکنم اصلاح سبک. حالا توی PCO هستش، افرادی که تنبلی تخمدان دارن تحت نظر میگیرم، اصلاح سبک رو آموزش میدم و مشکلشون حل میشه. و حتی افرادی که عفونت‌های راجعه دارن من همیشه میگم که بیایید اصلاح سبک رو شروع کنیم و به شدت کمک کننده است، به شدت. حالا ما اگر بخوایم فرد عفونت‌های مکرر رو تو فرد پیشگیری کنیم برای فرد، شستشوی ناحیه تناسلی رو حتما گفتیم. زمانی که فرد رابطه برقرار میکنه حتما قبل و بعدش شستشوی اون ناحیه رو داشته باشه. من داشتم افرادی که میگن مثلا همسرشون از سر کار میاد، شغلی دارن که حالا به شدت حالا آلودگی دارن این شغل هاشون و با اون وضع میان رابطه برقرار میکنن و خب خیلی پیش میاد که این خانم ها دچار عفونت میشن. پس خیلی مهمه که حتما قبل از رابطه زوجین استحمام داشته باشن، بعد از رابطه هم داشته باشن. یکی از مواردی که باعث عفونت میشه من تو خیلی از زوجین دیدم و خیلی از افراد بهش آگاهی ندارن، توی رابطه جنسی برای خشکی واژن میان از آب دهان، وازلین و حتی کره خوراکی میان استفاده میکنن. اینها رو من دیدم، داشتم تو مشاوره ها و من همیشه مشاورهشون میدم. برای خشکی واژن مشاوره میدم، برای اینکه بگم چجوری رابطه برقرار کنن که اصلا نیاز نباشه به این مواد لغزنده که بخوان از این مواد برای افزایش کیفیت رابطهشون میخوان استفاده کنن که کاملا اشتباه هستش. خود آب دهان، وازلین، کره و حالا مواد دیگه‌ای که من نمیدونم ولی استفاده میکنم، خودش به شدت باعث میشه که اون فلور داخل واژن، گفتم اون باکتری های مفید از بین بره، به هم بریزه pH واژن و فرد به شدت مستعد عفونت بشه. برای رابطه جنسی نیاز هستش که از ژل لوبریکان که بهداشتی هستش، بر پایه آب هستش، استفاده بشه و احتمال عفونت کاهش پیدا کنه. اسلاید بعدی رو لطف میکنید. موضوع بعدی که توی افراد حالا عفونت راجعه میشه این هستش که دارو رو همزمان استفاده نمی‌کنن. ببینید بعضی از عفونت ها ما گفتیم منتقل است، STD بهش میگن، منتقل است از راه جنسی، یعنی آقا داشته باشه به خانم منتقل میکنه، خانم داشته باشه به آقا منتقل میکنه. پس خیلی مهمه زمانی که یکی از این افراد دچار عفونت شدن و تشخیص داده شد که عفونت منتقل است، دوتایی همزمان با هم دارو رو شروع کنن به استفاده. زمانی که دارو استفاده میکنن به هیچ وجه رابطه جنسی برقرار نکنن. بعد دوز تجویزی دارو رو تا آخر استفاده کنن. خانم استفاده میکنه دارو رو 2-3 روز، بعد میگه خوب شدم، میذاره کنار. دارو باید تا آخر استفاده بشه. یا آقا مثلا مخالفت میکنه، چند روز استفاده میکنه دیگه استفاده نمیکنه. ما نمیدونیم آیا بیماری بهبودی پیدا کرده در بدن فرد یا نه. پس خیلی مهمه که دارو تا آخرین دوز تجویزیش استفاده بشه. و ببینید زمانی که یک فردی خانومی عفونت داره، من همیشه میگم دارو رو برات تجویز میکنم، استفاده کن، برو استفاده کن، تموم شد بیا معاینه شو، مجدد اجازه برقراری رابطه رو میدم، یعنی مطمئن بشم که خانوم بهبودی براش حاصل شده. پس خیلی مهمه بعد اینکه داروتون تموم شد، اگر حالا پزشکتون توصیه میکنه که مجدد مراجعه کنید، معاینه بشید، ببینیم بهبودی حاصل شده یا نه، حتما به حرفش گوش بدید.